در چند جمله اگر بخواهیم البنین رو توصیف کنیم، یک، ادب، مظهر ادب. 4 فرزند به کربلا فرستاده، یک بار گله‌ای شکوه‌ای ابدا. مثل فرزندش عباس که میگفت اگه همه زندگیم بره، یا نفس من بعد الحسینه و بعده لا کند ان تکون. عباس بنا نیست و بعد از حسین زنده بمان، حتی آب ننوشید به یاد لبهای تشنه برادر. نکته دوم ایثاره. ایثار گاهی جزئی گاهی کلی. یه وقت شما یه فرزندتون میدی، یه بخشی از مالتون میدی، یه وقت همه رو میدی، دستت خالی میشه. البنین همه بچه ها شده. یقینا اگر به امام حسین گفته بود بذارید اون آخریه که کوچیکه پیش من بمانه، آقا مانع نمیشد، اما نگفت. وقتی هم بهش خبر دادن بچه ها شهید شدن، گفت اولاد من همشون با هر آن که زیر این آسمانه به فداء الحسین، فداء ابو عبدالله. این اوج ایثار این بانوی بزرگوار است در حادثه کربلا.